و داینامیک بکنیم عکس در واقع اسلایدر رو. توی اسلایدر حالا بذارم اینا رو ببندم از قبل. سیت دیتا که اینجا هسته شاید باشه میمونید این رو اینجا و یه همچین عکسی رو داشتیم. بخواهیم رو در واقع داینامیکش بکنیم دیگه. میام میریم صفحه بادی آخری فیلم رو و اینجا باید اطلاعاتتون رو فراخونی بکنیم. تمام شد یه اینکی رو بکنیم مقدار مردین دات کافی در پی ایس وی رو فینیش و یه متغیر درست بکنیم به نام دالت کان یه بلدی فقط دی بی رو بگیزیم داخلش و یه متغیر داری به نام کوئری و یه کانفیگ رو باز بکنیم. اینجا مشخصه یه مقداری داری به نام شو دیتا سلایدر همه اطلاعات رو به هم میگرد درسته اینجا همه رو به هم میگرد و بیاد هم میگرد شو دیتا سلایدر دالت کان رو میده بهش و بیاییم و بالتر و نویگیشن رو برداریم به در واقع بخوره زیاد ساعت تکش کن. اینا هم که عکس هست دیگه. من این اکتیور رو کامپلت همه رو پاک میکنیم الا این یکی بکنیم. میام اینجا از وایل میتونم استفاده بکنم و اگر میام وایل دالر کوئری شکل و اسپادیار اسپادیارش اسپادیار ساده یاره. خب اومدی ازش استفاده کردیم. اینم نبود داینامیک کردنش تمام شد. پی اچ پی در واقع ابتداش تمام شد که چجوری میشه پنل اینا. بریم تو فیلم های بعدی دیگه. میریم سراغ سایت یه ویب سایت بریم اون سایت رو کچور یه سایت کمپانی ها بچور کچور ممکنه 3-4 اصلا فیلم میشه ولی بسازیم و سایت گرافیکالش خوب باشه. ممکنه برای یه تمپلیت از این برمان برداریم بعدی دیگه الان نه اینجا وقت برای فرانت هم بزنم یه دونه تمپلیت انتخاب بکنیم همون رو عدد داینامیکش بکنیم و خوشگلش کنیم و پشتش رو هم یه قالب خوب بریم پیدا بکنیم اون ادمین باید خودم بکنیم پشت ادمین رو خودم قردم یه اساسش ادمین از این نمون استفاده کنیم پیاده کنیم. اصلا نباشید.